در قصر شاه بابا جان است. بیاین داخل. با قصر شاه بابا جان خوش آمدین. اینجا تنها براتون خوش آمدید نمیگم. در پالی ما 2 نفر بگویم چی بگویم براتون. لباسایشون خب مربوط تا تمام میشه. اینا گفته خراغلاز دیره منه نه و اینا هم گفته خوش آمدین. بسیار زیاد تشکر. باید بگویم که ما در بعضی از قصرهایی که با برنامه زمان رفتیم داخلشان خالی است و ما روی سبک معماری، روی ساختمان، روی که کیا اونجا زندگی میکردن صحبت کردیم. ولی این قصر تفاوت بسیار زیاد با قصرهای دیگر دارد، چرا که فعلا از این قصر به عنوان موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی اکادمی علوم استفاده میشه. وقتی ما از اینا میایم به منزل دوم، در منزل دوم ما 2 تا را داریم، دست راست و دست چپ ما، و در هر دو طرف اتاقهایی است که نامگذاری شدن و اون نامشان به اساس همو چیزایی است که قدیمی و تاریخی هستند و در داخل او اتاقها نگهداری میشن و دقیقاً این ساختمان دارای 40 اتاق می باشه. در و دیوار این قصر، در هر قسمتی این قصر، در هر خانهش، در هر اتاقش، در هر سالونش چیزایی است که روایت از گذشته های ما میکنه. آثاری که در اینجا هست قدامت هر کدامشان متفاوت است. شما میفهمید که در موزیم آثار همگیشان از یک دوره تاریخی نیست بلکه از چندین دوره تاریخی است و این همونطور که این موزیم به نام اتنوگرافی یا مردم شناسی گفته میشه بیشتر روایت از زندگی مردم در زمانهای مختلف میکنه. موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی اکادمی علوم افغانستان یگانه موزیم و اولین موزیم تحقیقاتی است که سال 1381 تأسیس شد. البته با تأسیس از این به ابتکار اکادمی علوم افغانستان و مرکز بین‌المللی تحقیقات کوشانی آثار بسیار ناب از زونهای مختلف افغانستان جمع آوری شد. در اینجا به کمک و همکاری اعضای اکادمی علوم موزیم معاون دوم ریاست جمهوری وقت افتتاح گردید و یگانه منبع است که میتونه عیناً آثار اتنوگرافی را در اختیار محققین و محصلین همچنان کسایی که علاقه‌مند هستند توریست‌های خارجی قرار بده. این موزیم چند بخش دارد؟ کدام بخش‌ها را دارد؟ موزیم ما شامل تقریبا 3 بخش میشه. بعضی آثار هنری آثاری است که مربوط به هنر معاصر افغانستان است و یک بخش ما بخش آثار باستانی را داریم شامل سکه ها میشه و آثار اتنوگرافی ما بیشتر مربوط به تاریخ معاصر افغانستان است. یکی از آثار بسیار خوبی که در موزیم اتنوگرافی جابجا گردیده است خرگاه ترکمنی است. زینت یا تزییناتی که در خود یک محل مورد استفاده قرار میگیره در اینجا به کار رفته. البته ذوق و سلیقه محلی مردم ترکمن افغانستان نمایش میده. شمله و پوپک از زینت‌های بسیار اصیل حتی دوره آریایی و دوره کوشانی ها که مردم اصیلی مردم بودن این زینت ها استفاده میشد. از اون وقت حال ادامه پیدا کرده. در بازی تزیین شدگی است، هم داخلش تزیین می بود هم بیرون از این تزیین می بود از این استفاده می شد. اتاق ما در موزیم به نام اتاق مرکزی یاد میشه که انواع وسایل زراعتی، وسایل جنگی، وسایل معیشتی در اینجا وجود داره. از جمعی وسایل جنگی ما انواع شمشیر هاست که و قبضه هاست، کلاه نظامی و زری است که از وقت زمانش در جنگ ها استفاده میکردن. این نوع تفنگچه هاست و تفنگ کلان دانپور که در اصطلاح وطنی ما شما تفنگ دانپور میگن و نوع تفنگچه هایی است که پوش‌های زیاد تزیین شدگی است. اینا کدام معلومات وجود داره که داخل افغانستان ساخته شدن، بیرون افغانستان ساخته شدن؟ چندین سال قبل ما یک فابریکه سلاح‌سازی داشتیم
که فعلا البته ویران شده از او به خواهش ماشین خانه را ماشین میگین؟ خانه بله این سالها ساختن ماشین خانه خودم. این سالا با چقدر تزیینشان قشنگ است، یعنی ما با کاربردشان کار ندارم ولی همین تزیینشان قشنگ است. علاوه از اینکه مردم افغانستان جنگجو بودن در مقابل اجنبی‌ها جنگ میکردن مبارزه میکردن ذوق سرشار زیبایی شناسی داشتن. خود مردم آریانا که اساس تا انکشاف میکنه و میایه تزیینات روز به روز زیاد میشه که بهترین نمونه از این ما لاتپه را داریم که از زیورات بسیار ناب استفاده میکنن. حتی قدامت دیده در دوره بودایی دیده میتونیم که مجسمه هایی که از اون دوران به دست آمده بسیار زیبا با زیورالات تزیین شده و استوپایی که از اونجا به دست آمده تمامش به یک شکل خاص با هنر زیباشناسی بسیار نزدیک ساختن و از طراحی و زیباشناسی استفاده کردن. خب اینجا دیگه کافه هم معلوم میشه. دیگای سنگی است از ساعات مختلف افغانستان در اینجا آورده شده. البته دیگایی است که مردم در این انواع غذاها را پخته میکردن، غذای خوشمزه افغانی در ساعات مختلف افغانستان آورده. سنگی است که از این آثاری است که فعلا بسیار کم شاید همیشه استفاده نشه، اگر استفاده هم شده صفحات در ولایت مختلف افغانستان بسیار کم استفاده میشه. بله پس اینا همیشون سنگی هستن. سنگی هستن بله. چقدر ما که وقت طرف دیگ دیدم و شما گفتین سنگی است، در نظر ما چقدر وقت در بر گرفته تا دیگ اونا تونستن بسازن. چی بفهم شاید در اون زمان هم تکنیکای خاص خود داشتن که میتونستن ظروف با سنگ بسازن. آفتاب لگن داریم. آفتاب لگن چون مردم افغانستان به آبا و اجداد خود از زمانهای قدیم بسیار احترام داشتن. وقتی که یک بزرگ در سفرهوار میشد یک بزرگ خدایی لازم نمیدن که بخیزه بره دستای خدا جای بشه، باز پس به احترام امو آبا و اجداد این وسیله یا امو آفتاب لگن ساختن که وقتی که نان میخورن یا چای میخورن یا غذا یا میوه میخورن قبل از او برن بزرگ خانواده میآوردن دستایشان میشتن و بعد از او غذای خود میخوردن. و هنوز می فرهنگ در کشور ما زنده است. بله. این انواع وسایل زراعتی است که از ابتدایی ترین شکلش و یک چیز جالب در این وسایلی است که تمام از این ساخته دست افغانای خود ما است که از ساعات مختلف افغانستان جمع آوری شده. انواع داس هاست، انواع سه شاخه هایی است که برکندن یک وسیله یگان چیزا را میکندن. دو ظرف میناتوری شدگی از ولایت هرات است، البته از گل ساخته شده. گلدانای سفالی است. این یک نوع ظرفی است که به نام مخلوط کن یاد میشد. کوزه و جگ است که از این شیر و قیماق می ساختن داخل از این. این بزرگترین برنده یا بالکن یا تراس اینمی قصر است که ما فعلا در اینجا هستم، ولی هر قسمتش که شما ببینین برنده‌های خود هم در خود داره. مثلا اینجا استاد شبیه و یک حس عجیب برای دست میده در یک قصر و در پیش روت هم یک باغ بسیار زیاد بزرگ باشه. در زمان خودش چقدر اینجا فضا متفاوت‌تر از امروز بوده، چقدر دنیا جالب است، چقدر زمان جالب است، ما را کجا میبرن. خب این قصر این قسمت جنوبیش گفته میشه، قسمت شمالیش هم یک برنده دیگه داره که شما را اونجا هم خواهد بردم. هر قصر شاهی یک باغی هم می داشته که در زمان خودش اینجا کسایی که در قصر ساکن بودن می آمدن گاهی برای نشستن و صحبت و اینا. خواستم که این باغ هم ببینین و دوباره میرین داخل. این اتاق ماست. در این اتاق کلا زیورات نگهداری میشه. اینجا دستبندهایی است که خوشبختانه باید بگیم که از اینا در کوچه انتیک فروشی کابل پیدا میشه. اگر نه خب من همینطور که برم قلب ما سر میام اینجا میماند است که اینا خوب بشه.
این اتاق نامش نورستان است. نورستان عزیز، چقدر دوست دارم بیایم یک روز به دیدنت. من چقدر دوست دارم یک روز برم نورستان. در اینجا آثار که وجود داره مربوط به نورستان کشور ما میشه. اینجا یک اتاق دیگه هم هست از لباس و بعضی وسایل دیگه که استفاده میکردن، در اینجا همگیشان محفوظ است. و سبک لباس پوشیدن هر قوم ما هست، هر سمت کشور ما متفاوت است. مردم ما در نورستان به این سبک لباس میپوشیدن و شاید هم حالا هم میره قبل لباس استفاده کنن. یکی از ولایت بسیار باستانی افغانستان نورستان است. مردم نورستان اصل ریشهشان ارتباط میگیره به مردم آریایی افغانستان. البته این مردم بسیار با سلیقه بودن و تاریخ بسیار درخشان دارن. پیش از اینکه مسلمان شد مردم نورستان سه طبقه یا سه کاسته که در اونجا زندگی میکرد: تینگبتور، تالهوده، شولماچ. شولماچ هایش از جمله مردم های قهرمان بودن. دفاع در وطن، وقتی که از وطن دفاع میکردن با پاس هم قدردانی از یا برای یک دانه چوکی را میدادن. هر پیری که دفاع میکردن باز یک تزیین زیاد میشد با چوکیشون. کسی دیگه نمیتونست که از این چوکی از استفاده کنه. و یا چپن میگن یا اینام چپن هستن. این روزای زمستان ولی از این لباس ها استفاده میکردن. به خاطر کلان است که یکان لباس های دوام به زیری میپوشیدن. باز یعنی من در زمستان مورد استفاده قرار میگیره. این اتاق که از اتاق مربافی برش میگن، ولی در اینجا که میبینین یک چیز است که وقتی کسی به جنگ میرفته اینا را میپوشیده، زره و کلاه زره و یگان سپر چیزاست. و یک چیز دیگه، شکل اتاق کاملا متفاوت تر از تمام اتاقایی است که در داخل قصر هست. اینجا یک دروازه دیگه است و وقتی ما داخل اینجا میشیم اینجا پر از کلاه هست. به همین خاطر این اتاق به نام اتاق کلاه میگن. و در مورد هر کلاه اینجا معلومات مختصر در هر ویترین نوشته شده. اینجا کلش وسایل موسیقی است. بسیار قدیمی بودن. اوه چقدر صدای خوش است. موضوعات اتنوگرافی عموما قدامت تاریخی ازی در نظر گرفته نمیشه. موارد به کاربرد ازی بسیار زیاد مهم است و پیشینه تاریخی ازی که یعنی چقدر وقت سال پیش هم از این وسایل موسیقی استفاده میکردن. و اینکه مردم کدام سمت با چه شیوهی، مردم کدام سمت با چه شیوهی استفاده میکردن. بله، اینجا تفاوت ها و مشابهت ها را زیادتر انعکاس میکرد. به طور مثال ما در اینجا سه نوع دول داریم. دول است که مردم پکتیا استفاده میکنن، دول است که مردم لوگر استفاده میکنن، دول است که مردم نورستان استفاده میکنن. وقتی که جای را فتح میکردن یا مثلا عموما وقتی که انگلیس ها را عقب راندن استقلال گرفتن، باز اینمی فرهنگ دول زدن و حتن از اون وقت مانده بین مردم افغان ها که عموما در وقت خوشی و در وقتی که یک جای را فتح میکردن. شاه جان خواهر امیر عبدالرحمن خان بود. خود شاه جان که بود یک خانم بسیار رسیده بود، قرآن مجید حفظ داشت و در بعض موارد یگان مشوره البته مشوره مثبت برای امیر عبدالرحمن خان میداد. و خوشبختانه در سال 1381 نظر به فرمان حامد کرزی این اختصاص داده میشه به موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی.
می‌فهمیم که افغانستان یک کشور زراعتی و مالدار بود. اینطور در صنعتی کم بوده. قدر اکثر مردم ها به شغل مالداری و گپا باز میتونستن که از حیوانات، از پشم حیوانات برای خود لباس تیار کنن، برای خود فرش تیار کنن. حتی این همیال فرشایش به نام چی هستک؟ نمد. بله. بسیار اینجا آثار زیاد است، شاید نتونم دانه و دانه براتون بگم. ما در اتاق بافندگی بودیم، در مقابل اتاق بافندگی اتاق چوبی هست. حالا میریم داخل اونجا، چون آثاری که در اونجا نگهداری میشه از چوب هستن. کاسه های چوبی در اینجا است، مثلا دروازه چوبی است، خور چوبی است، نارین چوبی است، کاسه های چوبی است، تشت های چوبی است. یک چیز بسیار زیاد جالب است که باید چی کنید؟ سیتو میراب منبر و بین ظرف، یعنی اقتباس شده از آثار باستانی است. نوبت رسیده به اتاق لباسا. عموما در اینجا لباس های از ملیت های مختلف است. در اینجا لباس های زنانه زیادتر در اینجا دیده میشه که از مردم غزنی است، مثلا گند مردم هرات است، مردم مزار هستند. این هم از منزل دوی این قصر بود که براتون گفتیم. ما در دهلیز دست راست و دست چپش آمدیم، اتاقایش هم گشتیم دیدیم که چی است، ولی اینال ما پس از زینایی که آمدیم پایین نمیشه. این دهلیز هم که بیایم در قسمت آخرش زینه است که ما رو به طرف منزل اول پس میبره. این عموما زمیندارای ما، کسایی که به اصطلاح کشت زراعت میکردن، وقتی که فصل میورداشتن، یعنی گندم درو میکردن، باز از این کاسیا میشد، آرد میشد، باز همی هارد هم میگرفتن داخل کندوم هم. این طرف هم کندوی خورد است، اینی به نام کنگینه یاد میشه که او من اینمی آلام دمی شوار بازار اگه بینید داخل از این انگور من دادن خراب نشه. این اتاق که هسته باش براتون گروپ روشن کنم که صحیح ببینین. اتاق صندلی است. میفهمین جالب چیز شما میتونید تصویری ببینین، ولی ما میتونم امیال اینجا رو بوی کنم. یه قسم بوی چی بفهم براتون، فکر میکنم بسیار بوی قدیما رو میده و اینجا که داخل میشه میفهمیم دقیقاً بوی قدیما که میگی یعنی چی. اینجا یک تا بکسک آینی ماندگی است و فضا رو قسم ساختن و با صندلی که همه ما آشنا هستیم دیگه. هنوز ما مردم از صندلی در زمستان استفاده میکنیم. روب شکل کنیم. اینش ما بیشتر هنر را میتونین ببینین. اول بیاین این طرف ما بگم تا این اتاق مربوط کی است و چی است. پروفسور امان الله حیدرزاده تمام آثاری که در اینجا میبینین مربوط به اینا میشه. فعلا خودشان در امریکا زندگی میکنن ولی آثارشان در اکادمی علوم ما در این قسمت در چند بخش نگهداری میشه. اثری که فکر ما را با خود زیاد مشغول ساخته و فکر میکنم که در یک گوشه کش باید ما هم وجود میداشتم است، چون در اینجا تمام چیزایی هست که من دوستش دارم. از صخره بودای ما یا بهتر بگیم از تندیس بودا گرفته تا منار جام و این مجسمه‌های چوبی که ما در موزیم ملی ما دیده بودیم. این قسمت هم در موزیم ملی نگهداری میشه، گفته میشه مربوط به کنشگاه کبیر میشه. و یک نقاشی ما از این دو مجسمه دیده بودم که در نگارستان ملی ما هست و گفته میشه که مربوط به زمان بودایی باشه و جمعی از جاهایی که ما با بعضشان آشنایی داریم و بعضشان نداریم. این یک ذهنیت هنرمنده. این اصلا اقتباس شده از یکی از مغاره های بامیان است. بله. فرسک بامیان است. بله. که دو خانم در حالت نواختن آله موسیقی نشان میده.
امی که بیشتر برای شما در بالا گفتم که افغانستان در بین تمام هنر موسیقی را زیادتر خوش داشتن. قدمت تاریخیش تقریبا 800 سال میشه. این آثار دقیقا کدام سبک گفته میشن؟ این سبک هنر کالیگرافی اسلامی. بسیار خوب. من چقدر چیزا رو امروز برای اولین بار دیدم. این شکل خامکوکش هست. خب این کوشش میکنه که همین هنر مدرن ساده سازی کنه. مثلا تصویری را که شما در اینجا میبینید شاید از دید شما دیگه چیز باشه، از دید ما دیگه چیز باشه. اسمشان بهار سعید می باشه و در اینجا یک شعرم که مربوط به خودشان میشه نوشته شده. گفتن که خشت و گل و سنگ ز استخوانم سازید، برای ساختن کابل فردا ببرید. کابل عزیز، کابل نازنین، کابل که همه ما همیشه با آبادیش امیدوار هستیم. بیشتر از این آباد شود، تنها کابل نیست، کل ولایت کشور ما. در این قسمت یک کتابچه که با ورقای بسیار ضخیم گذاشته شده و کسایی که میان از موزیم اکادمی علوم دیدن میکنن در اینجا باید یک خاطره، یک چیز در اینجا بنویسن. این قدر میبینین اینا تمامش پر از نوشته‌هایی است که کسایی اومدن اینجا دیدن کردن و ما باید یک چیز بنویسیم. من خب گپ زیاد دارم ولی کوشش میکنم خلاصه بنویسم. میخوایم خودمون اینجا بانمو برم. این هم گپای ما در مورد قصر شابوجان. قصر شابوجان هم که در کابل موقعیت داره شناختین. قصر شابوجان ثبت در ریاست آبادات تاریخی کشور ما همچنان است و یکی از آبادات تاریخی کشور ما این باشه. امیدوارم برنامه امروز دیده باشین، پسندیده باشین. لطفا نظریاتتان در موردش بر ما بگوین. من منتظر کامنت ها و نظریات شما هستم و کانال یوتیوب زاویه میده را حتما سابسکرایب کنین. منتظر برنامه‌های بعدی ما باشین. تا زمان بعدی.